سلام بچه‌ها، با این آنباکسینگ خفن لپتاپ گیمینگ راگ، حالا مدلشون رو زیرنویسم میکنم بهتونم توضیح میدم، در خدمتتون هستم. البته این رو بگم که مال خودم نیست، مال داداشمه، ولی خب گفتم آنباکسینگ کنیم و با شما هم به اشتراک بذاریم. انشالله روزی شما خیلی بهتر از اینا رو هم میخرید. بریم قوطیش رو ببینیم خواهرزاده از چیکار میکنه. Republic of Gamers که همون مخففش میشه راگ، مادربردش هم که ASUS TUF کامپیوتر هست. ببینید بچه‌ها، این ASUS حالا لپتاپ های مختلفی میده، مخصوصا سری راگش. تو جعبش بسته های زیادی ممکنه باشه یا بسته های کمی. مثلا این بسته که ما خریدیم فقط یه دونه کوله پشتی داشت که حالا اون رو هم باز میکنم نشونتون میدم. ممکنه بعضیا یک هدفون هم داشته باشن، موس هم داشته باشن که اینم فکر کنم موس داره. و خلاص این که قبل از خرید حتما تو سایت ها تحقیق کنید، چون بعضی از فروشنده ها متاسفانه میان اینا رو برمیدارن و به شما نمیدن. خب این هم از کوله پشتیمون. و این مواردی که همراه لپتاپ هست بچه قابل فروش در جای دیگه نیستن. البته خب تو ایران که یک کشور بی سابقه همچین چیزی معنی نداره، ولی خب انصاف نمی‌کنن. خب این هم از کوله پشتیش که باز میشه و بزرگتر هم میشه، یا میتونید جمع و جورش کنید تا فقط لپتاپتون جا بشه. بذاریم کنار و قوطی اصلی رو بیاریم ببینیم جریان چی هستش. حالا جعبه‌ش رو باز کنیم ببینیم چی هست. اول دور جعبه رو ببینیم. مموریش هم که میبینید DDR5 16 گیگ است. البته به نظر من 16 گیگ واسه این سیستم کمه خودش، هرچند که DDR5 باشه حداقل باید یه 32 گیگی میبود. جعبه رو باز کنیم. یه طراحی که قوطی های ASUS دارن اینه که وقتی که درش رو باز میکنی خودش لپتاپ رو هل میده به بیرون، که البته تو کمپانی های دیگه هم کپی برداری شده. این از اصل جنس. کارت گرافیکش بچه‌ها RTX 3070 Ti هستش. همونطور که میدونید دیگه Ti یک ورژن بعد از اون نسخه هستش. مثلا 3070 هست، بعدش میشه 3070 Ti، بعدش میشه 3080، بعد میشه 3080 Ti. خب یه دونه هم که موس داره، حالا سیمیه ولی طراحی و ارگونومی به نظر من جالبی داره. CPUش AMD Ryzen 7 6800H. حالا من دقیقا نمیدونم، با CPU های AMD زیاد آشنایی ندارم، ولی خب اونایی که حالا واردن میدونن دیگه. طراحیش انصافا خیلی باحاله،
خیلی خیلی شیکه. حالا من یه لپتاپی قبلا گرفته بودم، اینجا هم تو تصویر حالا میبینید روی میز هست روشنه. اون مثلا یه رنگ صورتی طوری داره که یه جورایی دخترانه نشون میده، ولی این قشنگ ماتش باحاله. رو کیبوردش هم همونطور که میبینید یک پارچه مانندی گذاشتن که مانع از گذاشتن رد کیبورد به مانیتور میشه. چی گفتم؟ خب این سمت راست لپتاپه، این هم سمت چپه که جک 3.5 میلیمتری با دو تا محل USB هست. اینم پشت لپتاپه که محل شارژ و کابل و لن و HDMI و شارژر تایپ C هستش. اینم که روشه که لوگوی راک هست که اونم وقتی لپتاپ روشنه چراغش روشن میشه. لپتاپ زیاد باریکی نیست همونطور که میبینید، ولی خب به نسبت قدرتش و اینکه گیمینگ هستش خیلی باحاله. روشنش هم که میکنیم چراغای LED شو میبینید. این بچه لپتاپ قدیمی منه که میبینید یه رنگ صورتیه و اون چراغ نیستش. اینم حالا لپتاپ های بچه هست، نه اگه این همه لپتاپ داری همش مال خودم نیست، فقط یه دونش مال خودمه، دوتاش مال داداشمه، یه دونم مال خواهرزادمه، البته یکیشم مال داداشمه. این لپتاپ جدیدمون، اینم لپتاپ قدیمی خودم، حالا اینم که به کنار. خیلی ممنون که تا اینجا تماشا کردید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن از کانالم حمایت کنید. دمتون گرم. سالم، پیروز و ثروتمند باشید. خدایا را نگهدارتون.